Selamun alaikum. Diring si masalah po chaklut ibarian win. Aya di chaklut po kering atas segala istiamal bet. Tasi ka istiamal bet. Ya du istiamal ba ngata syari muqaddasis jawas qarar ta daya tamamet. Chana di masalah ngata ngati dari si zaman dari si maraje dari si mujtahidun atas سوال تنگ مرگوس یا کوئی مسائلی شغبون یا نونگتس التارگوس دی دون لا غتی کرگیلی حجت الاسلام چیز دی مسئله بیان بندو که ویدی کنگا نظر سون نظر چاننگا فکر بس که دیرینگ سخپا دو استعمال بین یونسکانین دون پس علمان درس علمان بس ماشاءالله دقیقت کنین گا مسئلک پیشونا دی مسئلانی که کری مجتهد طرف رجوع سون سے قرآن اهل بیتش چیز رو دکدون لا دقیق بس منه گا عمل چی که کما شک سون دسنا دی عمل پو ملا میخومت بین جس طرح دون پس علمان دی حساب دقیقت کنین لیکن درسی غتی حجت الاسلام صریحتاً کوئی بیان پینوزر دو کی دو استعمال مباشک دو استعمال بیان چسمن یا دیگر نگاتا مختلف مرض پیدا هچسین دو اصلا نگاتا جایز هچسمن دو روایت کا تو کون سے استدلال حدیث کا تو کون سے استدلال بندو اب نگاتا دی روایات نا احادیث سنکاتس استدلال بامت جا نگاتا مجتهد یوت نگاتا مقلدین اب نگاتی مجتهد نیست چیز رندو دی چغلوت پو آیا دی سکت پی که کل بیان چاست این ایامین بعض مراجع سوال بس خصوصا در نگاتی کرگیلشتیان و تقلیدن یود کن مجتهد نیست دی چغلوت پو سکت لکل بیان پو جایز انسو دیر گمنا نگاتی حجت الاسلام بیان بینو کی نگاتا پال شوریوت پی دل چغما دخصوصونی چند لسونسه بول نغاید مباشک زرد هم مجتهد اس کراهت این زرد هم نگاتا روایت انویود دو کراهت این دو چی که نظری این زرد کی خوز بیان بینو کی مثلا دی جراثیم پو دی پال شور پدا اثر بچاسین دی وجہ سی که دو امکان دو تو لیکن امکان چیک دو این که دی پھل فروٹ پہ چھان پا بول غائد بات پا احتراماً دک تک ہاں زانی چھان چا یا پھل فروٹ ذات پی رکشین احترام ان مت پی چیزات چیش این دی چھان لا بول غائد بات پا غتز بہترامی بازش چاسن اس لیے احتراماً شعر مقدس دولا کراہت قرار تانس دک تک دوسرا سماحت الشیخ فیق پوزرد کی دوی دی اثر پو نگاتا سخپا تھونچا سی دی ناس نا کرو نا شانما لا نگاتستانگت یا حتی دی چغما لخصوصون لا خود بخود لیبت دی چغم دی سکیت پلتانگ منا سکیت تھما کوما ساسان یو تھما کوما دی نی پھال فروٹی چغما یو دون گاما اثر لیبت یا دی اثر پو وقت نگاتا زانا دو نگاتا سخپا لیبچا زنزه دو اصلا معقول مسون چیا اولا دے چغلوت پو وقت کی کوئی خاص جگہ کا نگاتس پھین سے کھیرے نا سکیتی کا کم از کم جہاں تک نری حسابہ کم از کم مدت چی مغمک دی سکیت پہ کا پھان سے جاگت وقت کی دو نگاتس شموچا نا پتا چھمامت کی دو چغلوت اینا یا اتسوگلوت چین سائن یا دو کا نگاتس شموت یا شموچن بالکل چیزا جو سانا دینن بالکل میکس چید پتا چھمامت دوزون چیزی دوسرا در زرد که مثلا دی چغلوتون کرن اتز آدن این لطون اولون لطون زرنو دی اولون لطون کره آده مزایوت پیده چغما لخصوصون لطون چغمان لطون بیاشپان لطون ها زرنو جونی دی اشتواز اس نگاتوک دی اول پتون زنو اشتواتون زنو دی اول پن دی اشتواتان منا دی اول پن اشتوا دی لوتی اثر پو خوش خوش هجوز خیان اثر دانسه ها در سوا خونسنگاتز گر تانچازین جو در سوا خونسنگاتز نتی حیوانون لطانچازین بیلسونسون لطانچازین دی بیلسونسون لا شال دن یا کوا
خیان و تقاد اونا چیز علی که اونسین جو دیر ستان دوست بگه اونسین اب جس طرح غاتا ده غاتی ده چاس بولا غاتی چونمالا یا غاتی ده زاویت پیدل چغمالق سوز بولا اثر سونسه یا کوز غاتا نقصان تانچازین تو اب ظاهرین یریس پره حسابا ده نوربالان پونگاتس درستوا تانمانا ده نوربالان پوزوس پیدرسوا کو آنا اثر تانسه کوی شاغاتس چی به جوریاب نزد اورجن پونگاتس تونت یا دل چغمالق سوز به یا دور اثر سونسه دنگاتس کام شیز کام سن دونگاتس میتو تانمانا دی توت پان اتان سقپا لبه چند دو اصلا معقولاس برگ مندوک یا دو قرآن کری جگه که یا لیکن درسی دی مسئله بیان بس بیا شیخ پیغپوسانزر که دی مسئله بیان بانا کافی غتی اپونیس نی که اعتراض بس بین اعتراض با حق یوت بین تو چه میت بی مسئله بیان بانا اعتراض با حق سو چه دون پاس علمان دقیق یوت بین دون پاس علمان از دستوگا جایز میت بود پیلاشی غتی سکتون لا کلچوچه من اب غتی درسی زمان مراجع اونیس مجتهد اونیس یا دی چغلوت سکت لکل بود با جایزین و اب داری غتی دکتر اونیس چی بیان بید یا خونز مثلا دی چغلوت با دی سکت پلا تانس بیکا یا دی غتی چونمال تانس بیکا یا مثلا یا باقی غتی زایت بیده چیزاتون لا کوس بیکا غتا نقصان یود دست نکتوک دی نقصان پا غتا جگه مامی کلتار گوشازین اب نقصان دیانو یونچاس من عزیزون چیزر بنا دو مخلوط سونسین دو یران دست نرس داره دی لوت پیا دی گورمنی لوت پو دی لوت پیانو یران چی تانسی چیزر بابو دی لوت پو فی چند لما کرد دی لوت پو غتی حیوانونی چند لما کرد دی لوت پو حیوانونی زن کتوک نوربالان شیچاز اینزرد ده لوت با پروبازبیسی لقبیان چنر پروبازبیسی که حتی غطان ازده حتی پروبازبیسی چوه ده چی میسونسه لقبیان چنر چی میسونسه چنر دو اثر تنگه ده حساب کنانو اثرات دود اب ده اثراتون ده چونمان نه ده زایود بیناس نکرون لا آیا چه دیا چه ممید دی فرز یلان دنگاه چی شک غتز دسنا داره دی سکت بکا ده لوت پوکرامت دسنا دی لوت پوستیانو میک سونسه مدت چی سونسه منه دو لایران دست نتوک نیده که یلان فاصل چیون چاسین نیده که فاصل پیون سے یاد دست نتوک تا سرپا بنده چوتان چاسین یا دی چونی زریعه که دیر گم نغاتز خونسه ناپیانو چوچاسین دون گامی زریعه که دی جراسیم پده کنه اگر دی جراسیم پا اگر زون نکتوک دی جراسیم پا نغاتز خوشی نغاتز خطم بیازی دی فرد نغاتی عموما عرفی عام دست چاسین که دی هست ابسویت کانونیز اگر ده لوت پو گورمنی لوت پو گاسو چی کل یاد نه دو یادتز شوتان سے ٹھیک باسی کشوسه کل چی دو بهترین احتیاطین لیکن در تو گایران دست نتوک دو دی شریعت مقدس کراحت تانسوک یا دو کراحت تانمانا دو یر استدلال باسی دی چغلوت پیران دست نکتوک سکل لکل بیان چسمین دیش دیانا دوری اختیار بارگوشاسین دو غتا جواز میں چل بنا غتی مجتهد تونس ایران اسنتون غتا جایز قرار تعینوک یا دی فرس غتی سرمان یا درس جوانون دران غتی جگیول مومنوک دو دی چغلوت پوزسنا سکیتونی که کل ینیوت چانه یندان پریشان مسون شک یا ینتی مجتهد پوزنتان جواز قرار تعید چیزر بعدی مسئله تفصیلا نمو بیان بس کنین که دی ایران اسنتی بول نغایت پو که دی جگه پی جمع بید دیر گب نغاتس هم ساتان جگت دیر گب نسکتی کرد مدت چی جگت دیر گب نشموتن دوستان دین بلگر میکسونس اصلا بتا شممت چند دون گاما تفصیلی جواب تانسیر جواب تبسکنین که دو دینادس نتو سکتی که کل با ینچاسین یا باقی غتی حجت الاسلام سماعت الشیخ فیقپوس یا yang mujtahid چی مسئله چی اگر تاسی اگر دو بیان باسی دسنا یا دو مومنین سخپادر چوپر گسوک یا جهان تا که از دی مسئله در تاسی تان نتی مجتهد گاما زیران دسنا توک جایز قرار تانوک دو سکیت لکل بیان جاسین چند دوست جواز مشاهد پی چیشک
من والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.